عرض کردم یک عده 30,000 نفری در نارمک خارج محدوده تهران منازلی ساختند و شهرداری دارد آنجا را خراب می کند. آنها چه غلط و چه صحیح منزل ساخته باشند، صحیح نیست سر زمستان منزل آنها را خراب کنند. اجازه فرمایید موقوف شود تا بعد با نقشه و فکر صحیحی این کار انجام پذیرد. شاهنشاه اجازه فرمودند و من بسیار خوشحال شدم و به شاهنشاه دعا کردم.